سلام عرض میکنم به تمام دوستان بهتر از جان. یکایک شما را به آمد این ماه مبارک تبریک و مبارکباد نموده برایتان تمام خوشی های زندگی را آرزو می نمایم. بگذار همیشه سربلند و موفق باشید و به تمام دوستان تمنای آن را دارم که خانه آباد و دل شاد داشته باشید. بخت و سعادت یارتان، خدا مددگارتان. بر دوستان موفقیت، بر دشمنان مغلوبیت. بر دوستان براری کار، بر دشمن رنج و آزار. بر دوستان آسانی، بر دشمنان سرسانی. بر دوستان خوشحالی، بر دشمنان گدایی. بر دوستان تندرستی، بر دشمن آه و سستی. بر دوستان گنج بسیار، بر دشمن رنج و آزار. بر دوستان آسوده، دشمن به غم آلوده. بر دوستان فراوانی، بر دشمنان سرسانی. بر دوستان فراوانی، بر دشمن ناتوانی. بر دوستان نور افشاند، دشمن را کور گرداند. بر دوستان آزادی، بر دشمنان بربادی. بر دوست اقبالی بلند، پای دشمنان در بند. بر مهاجران رفاقت، بر همسران صبر و طاقت. بر کلین رحم و انصاف، بر خوشتامن دلی صاف. بخت و اقبالی بلند، فیض و برکت دوچند. بخت و سعادت یارتان، خدا مددگارتان. بگویم از دل و جان، از نام مهاجران، بر خلق تاجیکستان، بر پیر و خش و درویش. تاجیکستان به پیش، سربلند و موفق باشید. подпискаро фуромӯш накунед бародаро, ки даи зимистун даи хинукӣ меҳнат кард. як бародари мо